تا حالا به این فکر کردی که چرا یه رابطه مخرب وقتی به اتمام میرسه یا یه تفکری که داری نسبت به یه چیزی عذابت میده این رنج سالیان سال باهاته و ولت نمیکنه؟ خیر، بلکه شما قربانی سیستم میلیون ساله بدنت هستی که قراره ازت محافظت کنه، ولی امروزه افسار زندگی هممون رو به دستش گرفته. سلام به تمامی عزیزان و دوستداران این کانال. عزیزان، در رابطه با این موضوع اگه بخوام توضیح بدم، اگه اجازه بدید یه چند پله برگردیم به عقب، فلشبک بزنیم به کاربرد مغز و ذهن. ببینید، ما در واقع هیچ چیز رو تا آخر عمرمون نمیتونیم به خوبی استفاده کنیم مگر اینکه یادگیری رو در اون قسمت، در اون موضوع به صورت متداوم اون رو تکرار کنیم و به قول گفتنی های لول کنیم خودمون رو. یه مثال ساده میزنم برای درک من این مطلب. شما فکر کنید یه بدنساز فوق العاده است. 3 سال 5 سال از عمرتون رو میذارید، بدنتون توی ریکاوری فوق العاده خاصی قرار میدید، خیلی از چیزها رو استفاده نمیکنید، نمیخورید، یا شاید خیلی چیزها رو دیگر استفاده میکنید، میخورید، در شرایط خاصی هستید و بعد از 5 سال شاهد رشد انفجاری بدنتون و عضلاتتون هستید، جوری که اصلا یه بدن فوق العاده حرفه‌ای برای خودتون درست میکنید. آیا زمانی که شما این بدن رو درست کردید، در این حد رسیدید و فوق العاده شد بدنتون، آیا به خودتون میگید این کافیه و تمرین نمیکنم؟ قطعا نه، چون با تمرین نکردن بدنتون شروع میکنه به افت کردن و اون حجم عضلانی، اون رشدی که بدنتون پیدا کرده یواش یواش از بین میره و حتی عضلات جاشو به چربی میده. خب بدن و ذهنم دقیقاً همین مسئله داره. وقتی شما یک چیزی رو برای یادگیری استارت میزنید و شروع میکنید، اگر تکرار در مقابل اون نباشه و اون رو پرورش ندید، دقیقاً همانند عضلات بدن اون سلول رشد نمیکنه و قوی نمیشه. به همین خاطر اولین چیزی که ما یاد میگیریم تکرار کردن در رابطه با موضوعی است که میخوایم به اون بپردازیم. این کلید واژه تکرار رو توی هر چیزی، توی هر مکانی، توی هر چیزی که تفکرش رو بکنید میتونید استفاده کنید. یکی از قوانین اصلی طبیعت هست. شما نمیتونید قانونان طبیعت رو زیر سوال ببرید. چرا؟ میتونید یک سری از قوانین رو زیر سوال ببرید و بازخورد در رابطه با اون نداشته باشید. مثلا شما میتونید یک جا چراغ قرمز رو رد کنید، شاید هم جریمه نشید، فرار کنید، ولی از قوانین طبیعت نمیتونید فرار کنید. قانون طبیعت این هست: if you don't use it you lose it. اگر ازش استفاده نکنی از دستش خواهی داد. بنابراین یکی از کلیدواژه‌هایی که ما در رابطه با موضوعی که میپردازیم، در رابطه با چیزی که فکر میکنیم میخوایم آموزش پیدا کنیم در رابطه باهاش، تنها و تنها تکراره. چرا؟ چون با تکرار کردن ما به قول گفتنی رد عمیق تری از اون مسئله رو جا میذاریم، سلول قوی تری در رابطه با اون مسئله میسازیم. خب سوال اصلی اینجاست: چرا ما رنجی که میکشیم برای بدنمون اینقدر لذت بخشه؟ ببینید عزیزان، در ابتدا باید بدونیم که ما جسم نیستیم، ما آگاهی هستیم، ما معنویتی هستیم که اومدیم داخل این بدن شکل گرفتیم و هر رنجی که تا به امروز میکشیم، هر رنجی فرق نمیکنه، نمیگم فلان چیز فلان چیز فلان چیز، نه، هر رنجی که ما میکشیم فقط و فقط بابت عدم آگاهیه. ببینید، بدن دارای احساساته، دارای سنسیتیوه، دوست داره احساساتی که پیدا میکنه رو تداوم پیدا کنه. وقتی که احساسات تداوم پیدا میکنه، بدن مواد شیمیایی تولید میکنه. برای بدن هیچ فرقی نمیکنه که شما احساساتی که داری چیه، خوبه، بده، خوشحالی، ناراحتی، غمگینی، برای اون هیچ فرقی نمیکنه. اون فقط مواد شیمیایی که از بدن ترشح میشه تغذیه میکنه و استفاده میکنه. برای همین دوست داره احساسات تداوم پیدا کنن. حالا میایم اینو یه مثال میزنیم که راحت تر باشه.
اول قبل از اینکه بخوام این مثال رو بزنم باید بدونید تمامی ما انسان ها در قسمت خزنده مغزمون که برمیگرده به میلیون ها سال پیش، انسان های اولیه حتی، یه قسمتی داریم به نام سیستم بقا. این سیستم چی کار میکنه؟ این سیستم باعث میشه که شما هر جا در خطر باشید، این احساس میکنه که شما هر جا در خطر هستید به شما آلارم میده. چجوری آلارم میده؟ با تولید مواد شیمیایی، با تغییر احساسات شما. خب متوجه شدیم که شما وقتی وارد دارای یه حسی میشی، مواد شیمیایی بدن تولید میکنه و مواد شیمیایی اون بدن تغذیه میکنه و اون انرژی رو دریافت میکنه. حالا شما فکر کن توی یک شب بسیار تاریک وارد یه جنگل شدی، مثلا توی همین جنگل ساعت نمیدونم 11-12 شب، یا هیچ نوری هم نباشه، همینجا که داری قدم میزنی ناگهان از دور و برت یه صدای خشخشی میاد یا صدای شاخ برگی چیزی میاد. به قول گفتنی به اصطلاح دل ما هوری میریزه، میترسیم. این سیستم بقای بدنمون وارد شده، اکتیو شده، داره بهت میگه که فرار کن. بهش هم اصطلاحاً سیستم فایت اور فلایت هم میگن، یعنی به جنگ یا فرار کن. این آلارم رو به بدن شما میده و شما رو از اون محیطی که هست خارج کنه. حالا شما فکر کنید، برمیگردیم به مثالمون، 2 نفر وارد رابطه میشن. هر کدوم از ما انسان ها تا به امروز، از بعد و تولد تا به امروز، دارای میلیون کانتکس های مختلفی هست. یعنی توی فضاهای مختلفی، توی زمانهای مختلفی و با احساسات و خاطرات مختلفی بودیم. حالا شما فکر کنید که این 2 فرد با همدیگه وارد رابطه میشن. باز هر کدوم از اینها هرچند میلیون ها کانتکست مختلف داره، باز میان کانتکست های مختلفی رو با هم دیگه تجربه میکنن و بعد از یه مدتی یک کدوم از اونا میاد میگه که اوکی، من نمیخوام به این رابطه ادامه بدم، حالا به هر نحوی. و شما اولین کاری که میکنید اونو حس میکنید، سنسوراتون اکتیو میشه. حالا ممکنه رو در رو باشه، ببینید، بشنوید، از حس 5 گانه شما استفاده میشه، یا ممکنه یه پیام بهتون بده، پیامو بخونید، حالتون میریزه به هم. چرا؟ چون سیستم بقا میفهمه که این الان در خطره، شروع میکنه مواد شیمیایی تولید میکنه. مواد شیمیایی براش فرقی نمیکنه که شما چه احساسی داری میخونی، میترسی یا اضطراب گرفتی، شروع میکنه چیکار کردن؟ این مواد رو هی شروع میکنه تولید کردن، احساسات تداوم پیدا میکنه، انرژی بدن شما اون انرژی رو میخواد و میکشه و به جایی میرسه که بدن شما اشباع میشه از این حالت. مزه دهن تلخ میشه، قفس سینه سنگین میشه، افسرده میشی، لاغر میشی، غذا نمیخوری. بعضی ها هم به فکر خودکشی میفتن در این مرحله. و دیدید بعضی ها وقتی خودکشی میکنن، خودکشیشون ناموفق میشه، وقتی که به هوش میان میترسن و گریه میکنن. چرا؟ چون بعدن در لحظه‌ای که داشته خودکشی رو انجام میداده اشباع شده بوده از اون احساسات، از اون مواد شیمیایی و آگاه نبوده. ولی وقتی خودکشی به صورت نیمه یا به صورت ناموفق انجام میشه، بدن آگاه میشه. پس ما زجرهای و خاطرها و حرفایی داریم سالیان سال با خودمون میکشیم که خودکشی نکردیم، ولی هنوز رنجشون با ما ادامه داره. خب پس متوجه شدیم که بدن ما داخل یه لوپی هست و این سیرکل اجزای تشکیل دهندش اینه که احساسات تولید میشه، احساسات مواد شیمیایی رو تولید میکنه و مواد شیمیایی که تولید میشه بدن ازش تغذیه میکنه و بدن دوست داره که این احساسات تداوم پیدا کنه و براش هیچ فرقی نمیکنه که شما چه احساسی دارید، چه خوشحالی چه ناراحتی، هیچ فرقی نمیکنه. اون فقط از مواد شیمیایی تولید شده بدنتون توسط احساسات تغذیه میکنه. برای خارج شدن از این لوپ 2 تا راهکار وجود داره. یک، اینکه ورودی هامون رو فیلتر کنیم. به عنوان مثال حواس 5 گانه، چیزی که ما
هر ثانیه باهاش در ارتباط می‌بینیم، هر ثانیه دیتا دریافت می‌کنیم ازش. نشستیم فقط تو اینستاگرام داریم اسکرول می‌کنیم، اطلاعات خیلی مزخرفی حتی ممکنه دریافت کنیم که اصلا به دردمون نمیخوره، یا چیزهایی میشنویم که اصلا به دردمون نمیخوره. بیایم اینا رو فیلتر کنیم، هر فیلمی رو نبینیم، هر مطلبی رو نخونیم، هر چیزی رو گوش ندیم، بذاریم آگاهانه باشه، آگاهانه فیلترامون رو انتخاب کنیم و ورودی و دیتایی که دریافت میکنیم کاملا آگاهانه باشه. مسئله دوم، تکرار آگاهانه اون امر وجود داره. ببینید ما گفتم قبلا که ما یک معنویت هستیم، یعنی هر جهلی که وجود داره، هر رنجی که وجود داره از عدم آگاهی ما میاد. زمانی که ما این احساس بهمون دست میده، حالمون بد میشه، باید آگاه باشیم به این ترفند که به خودمون بگیم این سیستم بقای ماه که استارت خورده، نه اینکه من بخوام حالم بد باشه یا بخوام دوست داشته باشم این حالت بد و تداوم پیدا کنم. این سیستم بقای بدن منه. وقتی آگاهانه متوجه این امر بشید، شما از ترشح مواد شیمیایی بیشتر در داخل بدنتون از زمانی که آگاه بشید شروع به قطع کردن میکنه و وقتی این امر باعث بشه که مواد شیمیایی تولیدش قطع بشه، شما آگاه شدید دیگه. شما مزه دهنت تغییر نمیکنه، شما حالت بد نمیشه، شما افسرده نمیشی. اما یک راه حل دیگه وجود داره که وقتی شما این مواد شیمیایی قطع میکنی، باید چیز دیگه بهش تزریق بکنی تا حالت بهتر بشه. خب برای این کار فکر کنم اسمشو بذاریم تمرین بهتره. ببینید شما وقتی این حالت بهتون دست میده، اضطراب، افسردگی، ناراحتی، خشم، چیزی که آزارتون بده، اینا چیزی که خوشحالتون مواد شیمیایی که تولید میشه، خب حسی قاعدتا وقتی بخواد تداوم پیدا کنه از راه خوشحال باشه خیلی مفیدتره تا اینکه بخواد مخرب باشه. شما وقتی احساسات مخرب بهتون دست میده، وقتی به عنوان ناظر سوم میشید و خودتون نگاه میکنید، میگید که این کار سیستم بقای بدنه و این سناریو رو دوباره داره تکرار میکنه، متوجه این امر هستم. این مواد شیمیایی شما قطع کردید، ولی باز باید یک چیزی بهش اضافه کنید که جایگزین اون مواد شیمیایی باشه. چرا؟ چون بدن از اون انرژی میگیره، فرقی نمیکنه که حال شما چیه. این تمرین به نظر من خیلی جواب میده، چیزی که من خودم انجام دادم، به شما هم توصیه میکنم انجام بدید. توی زمانی که میبینید مزه دهنتون برگشت، چون بعضی موقع احساسات مخرب ما اینقدر بالان که آگاهیمون ممکنه سریع به پای اون نرسه، به تعادل نرسه که متوجه بشیم که داره چه اتفاقی میفته. یک سری نشانات دریافت میکنیم، قفسه سینمون درد میگیره، زیر پلکمون بعضی موقع میزنه، مزه دهنمون عوض میشه، بدنمون بیجون میشه. وقتی میبینیم توی این حالت هستیم 5 دقیقه زمان بذارید بر خودتون، زیاد نه. بشین به عنوان ناظر سوم به خودتون نگاه کنید، بگید که این طرز کار سیستم بقای بدن من، متوجهم، قطعش کرد. حالا میتونید یه نفس عمیق آگاهانه بکشید، میتونید جاتون رو از اتاق مثلا برید توی بادگاه یک نفس تازه بکشید، یا اطلاعات ورودیتون رو تغییر بدید، مثلا یادآور آهنگی بشید که بهتون انرژی میده. جابجایی این دوتا سشن باعث میشه که هم بدن شما از مواد مخرب که شامل احساساتی بوده که دریافت کرده قطع بشه و به جاش مواد مغذی استفاده میکنه که از احساسات خوبی که شما دارید و بدنتون داره ترشح میکنه ادامه پیدا کنه. ببینید عزیزان، شما معمار بیولوژیک ذهن خودتون هستید. شما باید اینو بدونید که رنج برای سرنوشت شما نیست. رنج یعنی اینکه بدن شما نمیدونه چه واکنشی رو نشون بده. این حقیقت رو در سلولای خودتون حک کنید که شما بزرگتر از بدنتون هستید و این بدن نیست که به شما فرمان روی داشته باشه، شما باید به بدن فرمان روی داشته باشید. امیدوارم که تا اینجا اطلاعات خوبی تونسته باشم انتقال بدم و ممنون از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. موفق باشید.